Yol başında Allah işte ne var? Khayri. جان تو جوره چیه پای شکر تبریک باشه دیگه لالا رمضان سلامت باشین زنده باشین دیگه دیگه مونتو کار کنیم برو خداوند در خونه هر مسلمان رو کنه دیگه آدم نمیشه تا به ابد مجرد باشه به فکر آدم باشه دیگه پا خود به یک جامعه بند کنه. کجا بودی کجا میبری؟ همین میرم چرخ سر زمینا خسه کنم چیه پای چه کاره ما همین چند روزه که نامزاددار شدم بیخین هیچ به فکر می زمینا نیم برو من مست مال امیر است پرسان کنم که به خود اصلا معلوم نی و اون زمینا معلوم نی گلو که بود خوب بود اگر هر هفته 3-4 روز تور میدیدیم مال که به خود اصلا ان دیگه هفته کنیم دو هفته میشه من خود تور ندیدم داخل همین خسور مینا دیگه می تو آدم خوب به گیر ما افتاده اینا میمون میکنم و بری بر و به میله برو به بری بر برو دیگه چیکار کنیم برادر ما حال که میتونه من تو اگه دیر نامزاددار شدیم باز همین تا جا خوب و برابره همین تا آدما برابره تو مامان نوروز به دنیا نیه به دنیا یعنی نیه نور الله ما تعریف کنم که خسور منه شاید به تام معلوم باشه خودت میفهمید که خسور میشته آدمه من میفهمم چیکار کنیم دیگه برو نصیب و قسمت ما میته بده خود ما آدما خوبیم تعریف گفتن نشه که می تا آدم خوبی بگیر ما افتاد دیگه خدا خیر ده دیگه به مردم خیر کرده آدم خوبیه خوبه برارمه خوش باشیم خودی هم دیگه خوش باشیم کار امر برای ما باشه راستی والله خیر بشه سلامت بشه بریم خداحافظ راست میگه میته که من مامان نوروز میبینم به تعمیدی کی از این رضیه سوال خاطر صرف علم رو اول بفهمیدی تو باشه که یک ما 2 ماه خودی زیادم تیر کنی اگه سر صدا تو بالا نشد درسته با تو مونده نباشی اینجا باشین خیریت و بخیری صاحب کما تیرشون بزیبا خیری کار میکنی پیدا بسته کدام یار هستی داری والا چیکار کنم خوبه صاحب که چند کلمه گفت دارم با تو دور نرجو ماما بفرمایید من برای تو یک چیزی بگم من پیار تو چی دارم مثلا به تا میگی دیگه نفر پیش ما اگه میتونم اونجا استاد که روبروش خودمه حسینجا هفته و تاج شامنه خوبه خب میگم من پیار تو دیگه نفر به می دی نبوده که مثلا دختر خود به می رمضان داده چرا ای فهمی خوار تو نکرده بوده که مثلا داده به می رمضان والله امی دماد به رمضان چه کار شده ایشته چه کار شده ساری به چی وامشه نه به رفاقت سیم نه ساری به رفاقت وامشه نه ساری به همسایه‌داری وامشه من کو یک روزی ندیدم که یک رفیق به خونه بره پیاله چای رو بخوره یک آدم سفره‌دار نیه یک آدم نیه که عزت احترام به دوست رفیق خودش داشته باشه والله تو بعد نی که تگپا میزنی خدای ورستی تو آدم ماش و رغل میزنی بفهمیدی تو ماش و رغل میزنی امروز که نه ماستیم دادی خود بدیم به رمضان یک ساعت تعریف توصیه میکنی که اشته به چه خوبیه اشته دوماد با خان شما افتاد به چه خوبه آدم با عزته حالا بیاد اینجا من غیبت از میکنی یا بعد از ما میگی از من نپرس برو 4 تا همسایه تا دی بپرس خب چه به تو چی میگم ما به تو حال حقیقت گفتم من از روز به خاطر از این گفتم از ما دیق نشه حال ما حقیقت رو اومدم به تو گفتم لالا بابا کجا سفره‌دار نیاد دوماد بس همین افتاک کنه و ریش ما نون میده میبینم اگر شما با آتش از گرم شدیم به دود از کور نشدیم ما چه معلوم داره تو آدم ماش و رغل میزنی تو آدم دوری بفهمیدی برو لخوتی تو نظر به تو میگم پیار تو دختر خو بدبخت کا برو برو نمیگم به تو خو بدبخت کا زندگی دختر خو خراب کا دختر خو به تنور درو کا هر کی که تو دختر خود زندگی خراب کرد چرا من چی کم دارم زمین دارم بله. زرعی دارم سرمایه دارم گاو گوسفند دارم او چی داره او 4 زمین بیشتر داره نو خدا خدا من مثل تو مال ده تا کارگر والا تو کی پول نده که بیان اوی تا پا میزنی من نظر به تو میگم که خوراک تو داره و در شد بدبخت روزگار شو برو که خدای گفت میفهم بلا بعدش میفهم چه کار کنم برو چه کار میکنی اگه بیام تو تعمیج لغت میکنم گپ مفت میزنی آدم دور از بیشتر نمیشه روز بیان ما یک ساعت تعریف توصیه میکنه که دادی خو ماستیم به رمضان بدیم که دومات خوبی یافتیم آی خوار تو زندگی خوب میشه حالا بیان ما بعد میگه
توبه خدایا دیگه اشتغال بده توبه یاره که همین نورالله ماشوار قل میزنه خدای ورستی ماشوار قل میزنه به نظر همه که از دوماد من رمضان چیزی بزی نچسبیده حال بیادم بر که بعدر میگه بابا مونده علاق شدم از صبح را میرم دورم خیالی چای لقمه نونی بخورم و شجی توی خودی همین خسور خوشت تیر میکنی ها؟ من خودی مامون رو زندگی نمیکنم عروسی خوب کردن را خوب گرفتم بیامدم او میفهمم و کاری من میفهمم و کار می میفهمی مشوری قل میزنه ای تا روزی بود تعریف همین دوماد من رمضان رو میکرد حال غیبت زیر میکنی کار خوبیه حالا من چی خدمت کنم من دستم چی میایی خسور من هموت آدم یه هموت خوی و عادتی داره او هموت تیر کرده و کلون شده و به همون روال پیش میره حالا دستم چی میایی من میتونم بگم تو نه ماش بری قل ندی آخ چی فایده بزنی منافقی ها کی آورده ای حالا مامان رو چل شما اینا رو به من میگه به شما گپی زده به دومات شما داده بریم خری بگیری کاکا مثل ماش بلی قل ندی ای که آدم گنده نباش آدم عدل سالی و چی بگم دیگه حالا اصلا من خراب میکنی سعد یا برم خسور خوام بگم یا انسان نبوده گمش کن و چه خدمت کنم از دست ما کاری نمیایی ابو تو خوی و عادت اینه یعنی رسیان که خود خیلی کار که زندگی میکنی خودی و ما خودی زندگی نمیکنم بابا عریسی خوب کردن راه خوب گرفتم برفتم هیچی حالا به خاطر بخونه خود چی رقم اخلاق داره عدل اخلاق داره بخونه که میری چی بد اخلاقی چیز نمیکنه من چی خبر دارم مامونه رو وای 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 واقعا که منافقی بود برای گپ نگرد داره مشوری قل میزنی اگر این بره میگیری اگر تا روز بود تعریف دومات مره میکرد حالا باز حساب غیبت میکنه نگردیم برای گپ بریم مامونه رو در چیزی که دیدیم ندیدیم لب دریای پرسنگم خدا جان انجار بشیان لیلا ماشوری با قل میزنی یه دقیقه بگو پرسیدن عیبی نباشه تو به می کارا کی آورده که تو از می پرسان میکنی کی؟ تو به می کارا کی آورده عباس گفته که مثل ماش ولی نیلیلا قل میزنه خسور کجیر خان نیلیلا خان خسور کجیر خان عباس میگه که مثل ماش ولی نیلیلا قل میزنه و ماشی راست میگه اگه ماشی برو صحبه کو اشتغل نزنم امو خوار کله پخ ازو ای فامو رمضان نکرده تو خوار قربت داده بمو چکار دیک پخته کردن نمیتونه نون پخته کردن نمیتونه پیاله شیشته نمیتونه چای دم کردن نمیتونه ای فامو رمضان نکرده او چی بکاره تحصیل جاری کردن نمیتونه امور هم نمیتونه تاثیر هم جاری کردن نمیتونه گشادگاه نمیتونه جمع کنه هیچ کاری ازو ساخته نیه بغض فقط یک سر خوب باشه مرغا جمع کردن تو نمیتونه خیلی یاد داری کلمه ما خراب میکنه خود خودم این گپا رو پیش کسی نزنی یعنی با تو بگم آخرین دفعه تو باشه که اگه چی باستون نتونم شما تو زغال برسیو میکنم خاطر که ماش ولی قل میزنی تو بده که ما ماشه با تو نشون دم که اشتغال میزنم کی با تو بگم رسیه میگه عباس گفته سیکونی لیلا مال معلومه که ماش ولی قل میزنی حالا با بگید لنگ عباس کش کردی میگه خوار عباس کله پخیه و همون غیبت میکنی دیگه همون میگه واسه میگه ماش ولی قل میزنی چی فرق میکنه بسه که پیش ازیو برفتی پیش رمضان برفتی پیش عباس برفتی رمضان خود بعد تعریف میکنی پیش رمضان برفتی این تعریف میکنی پیش ازیو برفتی این بعد تعریف میکنی خود یعنی ماش دیگه ماش کو کنجد نیه آدم حقیقت بگه ماش کاری میشه حالا امیت میگم کی میگه قدیمیا برو بلد کو برو پیش کسی دیگه ای گپار نازی دیگه لاک پوست تو میکنم من به تو بگم تو راست میگم دروغ میگم ای رمضان نکرده بگم دیگه نیلیلا ماش ولی قل نمیزنه نه ما حقیقت میگم تام که حقیقت میگی بچی خوبی برادر نیلیلا ماش ولی قل میزنه چی خوبیم برو گیل لک به تو میگم میره کلا از دیگه پر برو راه خوب بگیر برو مردی بیا بیا بس نیلیلا شیش بس کار اگه تو یک مدت تو شنو تو چرت نکرد باز بفهم هم نورالله نیو اگه تا به یک مدت تو نگو تا که نیلیلا ماش ولی قل میزنه میگم دیگه نگو نگپه نیلیلا ماش ولی قل میزنه تو صبر کو جور باشه استینی زنجیر خیریاتی خیلیاتی تیهی شکر جانگیری. شکر سلامت بشی
اینجوری دیگه. اشتن خسور تو ماش. چی؟ خسور تو ماش. تو دوماد ماش نی. نه من دوماد لپایو. خود لپه. نه دوماد ماش نی، نیلی لاماش. مبارک که باش. نیلی لاماش میگم به تا شهر. به تا غلب نیلی لاماش میگم. ماش وری قل میزنه. حالا با تو هم خودی کله گنده پرچیر که خب یه میگه این دیگه با من گپ مفت میزنی. خسور مستانی میدی که ماش بری قلب میزنه. بابا هر کی هست هر چی هست با خود خونه. شما چی کار داری؟ نه خاطر که عباس گفت تک مثل ماش ولی نیلیلا قل میزنه. یک دم اون میگه گنده، یک دم این میگه خوبیه، یک دم اون همون تو خوی و عادت اینه. همون تو او مخته شده به همون لوالو تو حال پیش رفته کته شده صاحب زن خونه شده. اما لکن نباشه 40 سال سیدی را ببین 40 سال همی تکیف کرده. شما نی سر پیاده میکنه پیاده وش که برو برای کار خود. تو چه هفته رفتن داره من پلوشه ایریکی همسایه. خدا گیلکتر به تمیجی میدادم وقت برو وقت اصلا من خراب نکن صبح مردانی بمیدی گپ مفت میزنی. بمیجو اوه خب مگلا چه کار میشه؟ میمونه اما مگلا وقت برو من به جیت نمیفتم بالا مگلا زخمی نمیشه. مچون جوانی دلی داری تو ماشی آقا بزن خوب بگی که دیفا که پیار تو به سرام و نگیر من نبتا دیگ بره اینجا گرداره من پخته که بره بلد کار کن. بسیوکی نکن با خدا چشمات رو بدر میکنم. خدا حافظ دوماد ماش نیلی لاماش وری قلب زنه خسر کجی. عقل کمالو بخوری به خیر خوشی قط شطوره. عقل تو خوردن یک سالی نیه کار تو قط تو که فقط میگی قط برار خورد منه که دی روزیه. یک کلوخی هم نیه بهم طلاق سر تا بزنم. تو دوماد نیلی کجی دوماد ماش نیلی لاماشه. بابا تو چی برو خود تیر کو. جفنگ نگو با ما که میفهمی به تا چیشات درو میکنم. برو خود تیر کو برو بردار مار به سر میزه میپرد. مرد غیرت داری من ورده بزه به تجو. لا بلا قوت الا بالله بگیرش دادم بی عقل افتادی. تو هم بی عقلی. نیلی لاماش وری قلب بزنه همه مردم میگم. کب بفتر به در مدر عروستیونه. برو ترتو. با بیلا از بسی خسور من 4 ساعته نیستیه. خود خوب همین بگینم این مردم بیا با مفتزر کرد به یک سینه بغلی کرد. بابا سر تو با کار خود تو باشی خسور. تو با کاری که کار نداری چی کرداری ها؟ پرسیدن نمی نباشه. اینمی که بکنید تو پاک شده میگن نیرولا با هر رای قلب میزنه. ماشی شده هر که به هم میندازه. هر گپی داری به در میشه میگه.